پایان مهرآمیزترین درودهای ما رو بپذیرید. برای همه شما آرزوی سلامتی و شادکامی داریم. برنامه رو شروع می‌کنیم. امیدوارم که برنامه رو ضبط بکنی. آفرین، عالیه. چون این برنامه رو دوباره حتما پخش خواهیم کرد. امروز یک برنامه اسپشیال داریم براتون. از شهرام مرد اول موزیک پاپ دعوت کردیم که برنامه ما بیاد و نه به خاطر برنامه‌های هنری بلکه به خاطر 6 ماه صحبت‌هایی که تو برنامه‌اش می‌کرد، هشدار میداد، از شما میخواست که مواظب باشید اگر به آلانیا میرید گیر یکی دو تا آدمای کروک و شیاد نیافتید. مواظب خریدهاتون باشین، چون در اونجا انسان‌های شریف بسیار وجود دارن کار میکنن، صادقانه دارن زندگی میکنن. اینه که به همین خاطر از شهرام عزیز دعوت کردم که نه تو برنامه خودش، تو برنامه ما بیاد و صحبت بکنه با شما. شهرام جون سلام بهتون. سلام قربان تو. قربان من که ندارم حرف میزنم اصلا این سال کله سر من تا ساعت کله سر ساعت 11 صبح اینجا کله سره تا ساعت 3 4 شب کار میکردم. شنبه شبای جو کار میکردیم دیگه. بله کار میکردیم ساعت 3 4 اومدیم خونه تا یه چیزی خوردیم شد 5 6 دیدم بخوابم دیگه خوابیدم. و دلیلش هم که مرسی اولا همین جان، دلیلش هم که اینجا هستم به دلیلی که خب دیگه همه الان میدونن که اهل نمیدونم لاین رفتن و مجله خوندن این چیز هستن که این مسائل اتفاق افتاده که بنده دارم 1 سال درگیرشم و از روزی که تو این برنامه رو آدم گرفتم در برنامه حمید شبقی به همین دلیل گرفتم که آدمی رو که الان در گرفتن در زندانه به خاطر این آدم. چرا؟ چون من در زندگیم غیر از اینی که فکر اینو بکنم که کمکی از دستم بر بیاد برای یکی انجام بدم فکر دیگری نکردم. البته برای کار خودم بله، ولی کار دیگه بلد نبودم. من کار ساختمون بلد نبودم، من کار هیچی بلد نبودم. چجوری شد همینجا این اتفاق افتاد؟ اتفاقی افتاد که هفته پیش گفتم براشون ولی خب توجه نمی‌کنید. اتفاق افتاد 1 سال پیش، 1 سال و نیم پیش، یکی از دوستای قدیمی من که خیلی بهش احترام میذاشتم و میذارم هنوزم و اسمش نمیخوام بگم و ایشون یکی از ورزشکارهای خوب ما بود و به من از بزرگان واقعا ورزشی کشورمون. بله دیشب هم با من صحبت کردن، هم خودشون هم دخترشون، یعنی زن همین آقایی که این بلای مالی رو سر من در آورده، برای مالی جهنم معنوی. چون من باور کنین 1 سال اذیت شدم. چرا اذیت شدم؟ به خاطری که میگم چون هر کاری از دستم برمیمد برای من که نمیدونستم ایشون کیه. منو دوستم زنگ زد گفت دختر من میخواد خواننده بشه، شما بیا ببین اوکی یا نه. من 2500 دلار تیکت خریدم. عجیب خودم الانم دارن گوش میکنن چون دیشب هم دوست بنده هم همسر آقا که چرت کنم این یاشار که در زندانه دارن گوش میکنن و میدونن که من حقیقت میگم. اگه غیر از اینه بیان هفته دیگه، من تلفن دارم میذارم و هفته دیگه نیستم، راستی در سفر هستم. ولی در هر صورت به ما گفتش که آقا جون این نامزد ما رو اومدن دنبال من تو آنتالیا. کی اومد دنبال من؟ خانم رها زن ایشون و خود این آقای یاشار به علاوه شریکش که یه آقای اسم رو هم نمیخواد بیارم، بسیار بچه گلیه، بسیار نازنینه. اینا آمدن فرودگاه دنبال منو، ما نشستیم سلام سلام سلام، اسم شما این، اسم اون این، اسم این، ما رو بردن هتل. این آقا نداشت آب تو دهن من خوش بشه. فردا مثل برق اومد، چون من از راه که رسیدیم بودم آخ جون اینجا مثل ایرانه، چقدر واقعا حال باقای زیبا. گفتم چقدر خوشگله بابل سدینو یه تیکه رو. آره خیلی قشنگه. گفتم اینقدر خوشگله، من فریبنده است. بله این آقا از بس ماشاءالله زرنگه که من به همین دعوا گفتم بخندید. گفتم اگه الانم از زندان بیاد بیرون میتونه باز به خونه بفروشه. بله اینقدر این لب و لفظ این هنره واقعا. حالا این در چه راهی استفاده کرد بماند. آقا ما رو دعوت کردن فردا خونه رو ببر شو آپارتمان. ما گفتیم ما پول نداریم اینا رو بخریم. گفت نترس من کمکت میکنم، کنسرت میذاریم، حالا یه چیزی فلان بده، 10,000 دلار بده، 5,000 دلار. ما 13,000 دلار داشتیم، دارو ندارمون دادیم بهشون، یه 3,000 دلار یه 10,000 دلار. این واقعیت میگن دارن گوش میکنن خودشون و دلم میخواد تلفن رو روشن کنم بیان رو خط. فقط من میدونم تلفن روشن کنم همه میخواد میاد حرفای دیگه بزنیم، ما به حرفامون نمیرسیم. ولی من نگران مسائل نیستم. و
قبل از اینکه برم سراغ اینجوری آشنا شدیم. شراکت برای چی؟ من چه شراکتی دارم با کسی بکنم؟ من با این کمپانی کادوغلو هم الان که میگم شریکم، به عنوان که اینا قبول کردن که منم براشون آگهی کنم، به من پول میدن آگهی کنم، ولی رفتم اونجا تحقیق کردم دیدم اینا بزرگترین کمپانی چرم ترکیه رو دارن، یکی از بزرگترین جواهر فروشی‌های ترکیه هستن، و بیلر هستن. یعنی همه اینا هست که بریم فیلم بگیریم نشون بدیم. بله این دیدم خب همچین کسایی پرسجو کردم دیدم بهترینن و منم چیکار کردم؟ منم رفتم با اینا گفتم آقا جون بیاین به من کمک بکنین، چون اون کسی که من خونه ازش خریدم به من کمکی نکرد. چون این آقای کی بود؟ این آقای آخر اسپارو نمیخواد بیاد. حالا نه یار اسپارو. یه چیزی من برات بگم میونه کلمه الان قطعت میکنم. ببین تو الان داری توضیح میدی که تو در قالب یک آدمی که اونجا رو خوشت اومد و رفتیم مشتری شدی، مشتری خبری که پخش کردن تو ایران شیطنت کردن، نوشتن شریک خواننده لس آنجلسی. من حالا دیشب با کجا شما فهمیدید شریکه؟ من دیشب با خانومش صحبت کردم، گفت به قرآن ما اینو نگفتیم. خود مجله ها نوشتن برای که تیترشون نمیدونم، مجله ها نیست که خبران. این چه عکسی الان از خود یاشار انداخته؟ این عکسی که داره چه کارو در تهران چه کار، چون این فکر کرد که چک به اسم من داده، من آشنا ندارم ایران. پدر زن ایشون آقای واسه نمیخوام چیکار اسم بیارم، بگی چه نمیخوای آقای احتشام زاده، بذار این گناه رو من بگیرم. آقای امیر احتشام زاده قهرمانان پینگ پونگ کشور فقط به خاطر ایشون من این کار کردم و ما رفتیم اونجا، بعد ما نشستیم و خوله بفروشن، نگو این آقا رفته با صاحب کمپانی بزرگ صحبت کرده، من هی پول میفرستادم، این میگفت خونه حاضر، فردا حاضر، امروز حاضر، فردا حاضر. 7 طول کشید تا من شک کردم. چرا شک کردم؟ دلیلش اینه که روزی که به من گفت خانم و بچه‌هاتو بیار، من بلیط خریدم برای زن و بچه‌م، رفتیم انگلستان که بیایم آلانیا بریم تو خونمون، دید دیگه خیلی دیره این یاشار. گفت نه شیشه اوردر دادم از چیز برات بیاد از استانبول، نه اتاق جدید نشده، نه یا بابا پول نفرستاده، نه یا من فهمیدم. حالا مجسم کنین بعد 7 ماه که پول دادم یه چیز در 300 و 400 و کار کردم، خانم آقایون کنسرت توش بود، دبی رفتم کار کردم، من پول نداشتم، قرض کردم 150,000 دلار از بانک وام گرفتم، خودم تو دبی و اینور دوستو کاری نداری. حالا آقا جان تو اصلا داشتی، اصلا چرا این توضیح؟ حالا داشتم اصلا داشتی، تو آقا یه خواننده هستی، خواننده خوبی هستی، پولساز هستی، داشتم. چرا توضیح؟ الان داشتم، نه میخوام بگم بریم شناسایی نداشتم. بعد هیچی، ما رفتیم پیش اصلیه، روزی که رفتیم نشستیم بنده بودم و همین یاشار رو صدا کرد، صاحب کمپانی خودش هم پشت میز نشسته، آقای که دوست من آقای احتشام زاده روبرو ما نشسته بود. اون آقای گفت پولا کو؟ گفتم با من درست صحبت کن، من پولامو دادم. گفت رو چه حسابی؟ تمام مدارک اینجاست. گذاشتم جلوی آقای کمپانی JBJ، یکی از بزرگترین کمپانی‌ها، بهترین کمپانی‌ها که دوست خودم هم هست، خیلی هم دوستشون دارم. گذاشتم جلوی اینا رو که دید عصبانی شد، زنگ زد پلیس اومد که ایشونو بگیره. آقای احتشام زاده ببین دیگه دیشب صحبت کردیم، ولی من دیگه گور هیچ حرف هیچ کس رو نمیخورم. این 10 بار پدرم در اومده، برادر من رها جون دیشب با من صحبت کردیم با هم، ولی من نمیتونم دیگه طاقت بیارم هیچی نگم. الان دیگه ببینید چیکار دارین میکنی، یا شوهر تو یا هر کی. این از اونجا شروع شد. برگشتم با آقای احتشام زاده دوست 50 سالم گفتم شما، گفت بذار من امضا کنم جاش. گفتم تو نداری بدی آقای احتشام زاده. گفت تو منو قبول نداری بعد 50 سال؟ خدا صدای مردارش میشنوه. هر بلای سر من در بیاد یک لغت دروغ گفتم. من از هیچ کی هم نمیترسم ها، نه از نوشته روزنامه. من به 3 چیز اعتقاد دارم. اول خداست، دوم خودمم که میدونم چه جوری بزرگ شدم و چه کارا کردم و چه کارا خواهم کرد، و سوم مردمی که منو میشناسن. اگه شماها واقعا فکر میکنید که شهرام شب‌پره با یه کلاهبردار میره شریک میشه، دونسته یا ندونسته، من شراکت نمی کنم. و لغت شراکت، شرکت رو ممکنه برای
کت اغلو بگم، ولی نه برای هر کی. تا حالا دیدی؟ و همیشه هم جلوی تلویزیون گفتم من خونه بلد نیستم بفروشم، من این کاره نیست. بله تو 6 ماه حالا حرفا رو زدی. فقط خواستم بعد گله من که اومدم اینجا نیومدم برای که برای یاشار و برای فامیلی صحبت کنم، من اومدم به این روزنامه بگم آقایون یا با من اختلاف دارید، خواننده لس آنجلس رو دوست ندارید، یا دوستان خبر آنلاین تابناک و بیتوته، خواهش میکنم اگه خودتون دارید تصویر من نگاه میکنین یا دیگران زنگ بزنن، اونایی که منو باور دارن زنگ بزنن به اینا بگن رو چه حسابی نوشتی شریک، مدرک دیدی، عکسی دیدی که ما داریم چیزی رو امضا میکنیم شریک هستیم. اولین وجدان یه روزنامه نگار حقیقت گفتنه و طرف کسی رو نگرفتنه. دوستان عزیز من، مدیر چی میگن؟ مدیر عامل میگن؟ مدیران رسانه ها یه چیزی میگن بهشون سردبیرای این سه تا. شما درست نیست اگه اسم خودتون بود می نوشتی که این دروغو برای من نوشتین. مردم از شما خواهش میکنم، خانم آقایون، من این کاره نیستم، من پول کسی رو بردارم و برم و شریک با دزد و مزد بشم نیستم. زن من، همسر من ایشونو گرفته، من 10 ماه دنبال ایشونم، تمام پروندهاش هست که همسر من ایرانه و حالا اینا رو همه رو میفرسته. به منم هیچ کی دیگه نمیتونه گولم بزنه، به حرف هیچ کس گوش نمیکنم. درست که رها خانم دیشب خیلی هم گریه کرد، ناراحتم شدم، ولی دیگه گوش نمیکنم. رها جون من به شما گوش کردم اون روز که به من گفتی که یک مو از سر دوست دارم یک مو از سر این کم بشه، که برگشتم بهت گفتم یه مو از سر شوهرتو کم نشه ولی همه ما کچل بشی. یادته؟ حالا اون یادت بیاد، از من دلخور نباش، بگو نباید میذاشتم شوهرم این کار کنه. و به امیر جان گفتم این برای شما دوماد نمیشه، دومادی که پایشو دبی دزدی کرده فرار کرده رفته مالزی، دزدی کرده فرار کرده من ترکیه، من بدبخت هتلم گیرش 19 تا شاکی داره. چرا من شریک اینم؟ سردبیرای مجلات لطف کنید این تیترتون رو عوض کنید. والا درستید، شما باید حقیقت رو بگید. اگه حتما مدرک دارید بنویسید، نوکرتون هم هستم، هر چی دارین بنویسید ولی با مدرک. همین یکی بعد به شما گفت شهرام شریک ماست، خب منم فردا تلویزیون میشنم میگم آقای صاحب بیتوته نمیدونم من دیدم در آمریکا پول دزدید. آخه اینا درسته؟ لطف کنید مردم شما زنگ بزنین، این کارا رو من نکردم نمیکنم. من از دخترم دیروز فقط خجالت کشیدم. من گفت بابا، گفتم چی؟ گفت تو ترکیه شما کار بدی کردی؟ گفتم چطور دخترم؟ گفت دوستای من باباشو دیدن. گفتم ندیدم، اون اصلا شما کار نشد. این جیگرم سوخت. آقای تیشاب زاده شما گفتی برای دخترت این کارو میکنی، امضا کردی سفتار رو، پس من دختر ندارم؟ مال شما که یه سنی ازش گذشته، اقلا 25 سال 30 سالش هست، که مال من که 15 سالشه. آخه درست نیست که شما فکر دخترتون میکردی فکر دختر من نکردی. یا این مجلات، من با مردم طرفم، اونا هم منو میشناسن، من دارم میرم یه 20 روز دیگه دبی، هر کی هم بیاد اونجا قربونش برم، میشینیم با هم حرف میزنیم تو تلویزیون ها تو روزنامه ها، یه مدرک بیارین برین از خود همین یاشار بپرسین، بگو یه بار تو زندگی ناس بگو. این میگه نه ما شریک نیستیم. من پرسیدم از خانمش، گفت بابا ما نمیگیم، این به ضرر ماست، ما گفتیم شریکیم، اینا میگن شریکی، تو کجا شریک ما بودی؟ گفتم اینو برید خودتون بگید. در هر صورت خانم آقایون 7 ماه دارم بهتون میگم آلانیا بهترین جاست. الانم همه کار میکنن درجه 1. تمام رابطهای ایرانی خوب هستن، همه میتونی کار هستن، هنوزم توشون نخاله هست. بذارید من توضیح بدم یه چیزو. شرم جان میونو فرمایش من هر کی رو میشناسم خوبه. آره حالا من خدمتتون عرض میکنم. ببینید الان سر خود من هم همین بلا آمده. منو $100,000 رو خوردن ولی هر کسی نمیره دنبالش شاید، ولی من رفتم، من وکیل گرفتم، $10,000 پول وکیل دادم. من از اون برای قضیه کلی مخارج البته جزئی، اونایی که نمیدونم برو پاور اترنی بده فلان بکن بیسار بکن، یه چیزی حدود $115,000 از جیبمون رفته به اضافه $50,000 آگهی. هنوز اینا دارن راست راه میرن تا مسائل قانونیش مطرح بشه.
اینجا شما میگید آقا این از دبی اینجوری بود. بله، دبی در یک کرش اقتصادی خیلی از کمپانی ها داغون شدن، بعد سر و کلش از مالزی درآمد، هنوز باز قانون او رو نگرفته بود. اما ما پول آقای شهرام شب‌پره رو خورده بودن. شهرام تو برنامه‌هاش نمیتونست اسم این آقا رو بگه به خاطر اینکه از طریق قانون هنوز اعلام نشده بود. اولین بار عکس آقا رو نوشتن و گفتن که خودش هم اقرار کرده و اعتراف کرده که در چند مورد سر مردم کلاه گذاشته. روزی که در کیش همین 2-3 روز پیش گرفتنش به ما اطلاع دادن. من با کسایی رو در همسر من رفت ول کرد، زندگی ما رو ول کرد، رفت 2 ماه 3 ماه اونجا و اینا به من حرفی که ایشون زد گفت من میرم ایران ببینم تو میتونی اینو بگیری، این پولو بگیری. چرا؟ چون اسم من بود. ولی ببین کار خداست. چطوری میشه وقتی سفته‌ای چکی به اسم شهرام شب‌پره است میاد در ایران و به اسم ایشون رو میگیرن؟ چرا؟ چون شاکی دیگری داشته، فقط من نبودم، من گندهه بودم. یعنی منی که دوستش بودم، عروسیشو مجانی خوندم، پول بهش قرض دادم، آگهی براش مجانی کردم، هوای خانمشو داشتم، هوای پدرزنشو داشتم، همه این کارا رو براش کردم، فقط پول من کشید بالا. بهش گفتم آخر نامرد، از 2 تا آپارتمانی که من خریدم خب یکیش اقلا نگه می‌داشتی. بابا یکیشو نگه می‌داشتی، هر 2 تا رو کشیدی بالا. به دروغ بابام امروز اینو گفته، عمم امروز گفته رها جون امیر جان اینا باید بگم من خسته شدم، من دعوای آسی شدم، من از این مشکلات زندگی نداشتم، زدم و مردم رو خوشحال کردم و خوندم. چیه پای منو میاری این وسط به این کسوت بازی ها و دوز بازی های شوهر تو پدر زن تو؟ بعدم دیشب من تقاضا میکنیم که ملاحظه بکنم. چه ملاحظه بکنم؟ بابا 10 ماه زندگی من از این ور به اون ور کردی، اینم آخرش. من از مدیران این خواهش میکنم تحقیق کنن، حقیقت رو بنویسن. من آب تو دلم تکون نمیخوره شما هرچی بنویسید، چون تمام دنیا میدونن خب شما حتما روابط خوبی با ما ندارید. اگه همتون داشتین که من صبح ایران بودم، میمدم تو مملکت خودم، مجبور نبودم اینجا واسه این دروغا رو نگاه کنم. ولی عیبی نداره. اولا چه عکس خوشتیپی انداختی. یک حالا فقط اقلا یه جوری می‌خواستیم عکس آقای یاشار رو نگاه کن که ایشون رو بعد از گرفتن. بله ایشون این آدم بسیارم خوش قیافه است، خودش به چه قیافه‌ای زده که نه الان گرفتن بعد از بله میدونم. من باور کنین هنوز ته دلم جیگرم میسوزه نگاهش میکنم که تو میز داشتی برای خودت، مبل داشتی، نشسته بودی، کارمند داشتی، ما اومدیم به تو گفتیم این پول با $20,000 $10,000، بعدم با تمام پولای من یک جشن گرفتی اونجا، هی شب ما رو دعوت کردی توی رستوران، خرج کردی پولای منو بی که به من بگی. شیوا همینه میبرم اول رستوران میدن فلان میکنه، همین که پول ما رو خوردن این کارو میکنه. آقا من اگه دخترم کار اشتباه بکنه، دخترم که از شوهر شما خیلی نزدیکتر به منه تا شوهر شما، دخترم کار اشتباه بکنه یقشو میگیرم. بهش یاد دادم که تو باید راه راست بری. شما حالا میخوای همین بذاری همین کارا رو بکنه. اگر امیر خان میذاش این 10 سال اونجا زندان میرفت و تمام شد رفت. حالا هر کی هر کاری میخواد بکنه، هر کی حرف منو باور نمیکنه نکنه، هر کی هم میکنه بکنه. فقط بدونید من 50 سال آبرو کاریمو که این تلاس برای چندرغاز نمیذارم. من از این پول که $210,000 مونده میگذرم. اگه به من صبح بگن این پولت این از زندان در بیاد، میگم نه، مگر که تمام پولمو یه جوری بگیرم و اینو دیگه در 80 کیلومتر من نبینم، زورم نرسه. چون تو اجتماع این آدما انگل. چرا یقه منو گرفتی؟ چه پول معینم نداد، پول 100 تا هم من دادم، $10,000 از جیبم. شما هم خانم جان میدونی، رها خانم همین جان شما هم میدونی، همه میدونن، تمام موزیسین ها میدونن. موزیسین اونجا نون نداشتن بخورن، من خجالت کشیدم. یواشکی رفتم 2 تا $100 دادم به ارگانیست خودم، گفتم برو بده این بچه ها غذا بخورن. اونا نوازنده های برنامه شما بودن. یاشار من همین کارا رو کردم، اینا خلاق بزشه. تمام دوستان من در آلانیا هستن،
تمام اونا رو میبینم از قبیل خانم رویا، از قبیل خانم تمام این کاتیوغلو، برادرها عثمان، نمیدونم جمعه، علی، اینا همه دوستای من هستن، خانم مهزاد، غیره و غیره و غیره، همه اینا دوست، آقایون هم همینجور. بله. ولی خب این که درست نیست که شما هر چیزی تو کار نوشتین اینجا. لطف کنید رفقا، خواهش ازتون میکنم این تیترا رو نوشتین، عیبی نداره، ولی خودتون دیگه به ایرادش برسین، ولی که هیچ طوری نیست 3-4 روز دیگه این تیترا تموم میشه میره، ولی وجدانتون رو برای هرچی پشت پا نذارید. من یه چیزی برات بگم شرم جان، به نظر من مردم ما خیلی میدونن بس سلام شد تمام. میدونم. این داستانی هم که تو الان داری میگی برای یه عده خاصی که دنبال یه چیزایی میگردن. اولا مواضع ما نسبت به نوشتار این مجلاتی که مال داخل هستن مشخصه، ما رو دوست نمیدارن، شماها رو دوست نمیدارن. شما خواننده لس آنجلسی هستی، ما شبکه شبخیز هستیم و آی تی ان و خب فوش بده به من. آره. فوش بده از من بعد بدیم. چرا تو این کارا میری؟ این کار به زندگی اگه آدمه. فوش بده نشد. اگه فوش بده اون ایمپرشن اصلی رو از این انگیزش نمیگیره. این الان اینجوری مینویسه که تو رو در قالب یک کلاهبردار نشون بده. آره من 100%، ولی من 100% میدونم بالاخره یه کسی به اینا گفته، یا اگه نگفته واقعا دیگه نمیدونم چی بگم. شما نظرت درسته، اینا ممکنه از خودشون نوشته باشن، برای همین میگم اگر خودتون نوشتین که چرا نوشتین، شما که نمیدونین اگر ایشون گفته یا شارم شما گفته بنویسید، شما خب یه مدرکی ببینید بنویسید. در هر دو صورت شما اشتباه میکنید و نکنید. شما ببینید تمام آنن همه متوجه شدن، پس بیننده و خواننده دارید، شنونده و بیننده و خواننده دارید، شما مجلات و پس درست رفتار کنید. اولین وجدان یه مطلب نویس حقیقت. دقیقاً و دارم براتون میگم این اولین بار هست که میبینیم که یک نفری که کلاهبرداری کرده و 10 ماه تموم شما دنبالش بودی، 6 ماهش تو برنامه ما سراغش بودیم و نمیتونستیم اسمشو بیاریم. بله. الان تو دامن قانون افتاده و مثل یه خانومی هم ازشون شکایت کرده در ایران. بله. ایشون رفته کیش که اونجا هم دوباره خونه بفروشه، اونجا این خانم دیدنش، ولی قبل از اون سیار بوده، یعنی هر جای ایران میرفته ایشون، چون پیغام برای من داد به زن من مخصوصا در ایران، ایشون گفته اگه میتونی بگیر، اگه میتونی بگیر. بعدم به خانم من گفته خیلی حرف نزن، توهین کرده، در حالی که من به خانم ایشون هیچ توهین نکردم، با اینکه من میدونم محال ممکنه یک زن و شوهر با هم زندگی کنن و شوهر نداره پول، همسرش ندونی پولا را کجا میاره که اینجوری مهمونی میده، که پول عروسی $50,000 میده. رها جان شما از روز اول میدونستی، روز اول نه 2 ماه بعد. خدا شاهده وقتی میخواستم پول بدم همین رها که دارم میرفتم دلش نمیمد این پول من بگیره، چون میدونستی پول داره میره رو هوا. گفتم ببین رها جان من $50,000 از تو میدم. گفت خب حالا بعداً، ولی گرفت. تا گرفت یا پشت میز بلند شد گفت بده من بذارم تو گاف صندوق. من هم میدونی من دارم راست میگم رها جون، هرچی $20,000 $10,000 بفرست، $15,000. یک شریک هم ایشون رو جا داشت که گل پولو به من چیز داد، شماره حساب داد، من بر اون فرستادم. نداد شماره حساب کمپانی اصلی رو که من به اونا بدم. جبجه رو نداد. یک کسی دیگر داد. بعد 7 ماه جبجه گفتش که کمپانی اصلی. پولا کو؟ چه خواننده هستی که پول نمیدی؟ گفتم اینجوری با من صحبت نکن، من قبلش رفتم اونجا، تمام مدارک رو داشتم، این پولا که من دادم. دید اون وقت این کارا گندش در اومد. ولی این کارا آخر عاقبت نداره. این بچه، این پسر، این نامرد، این هر چی بهشون بگی 35 سالشه یا 25 سالش نمیدونم. 35 سالش. 35 سالشه. خب پس تو سن ما میخوای برسی، چجوری میخوای زندگی کنی؟ تو 10 سال دیگه اومدی بیرون فردا که نمیای. خب اومدی بیرون چجوری باید زندگی کنی؟ همین راته که الان 15 سال پیش گرفتی لباس کچلوار سیلک، عکس نشون بده توی هتل ببینین چه لباسی تنشه.
این لباس سیلک، این لباسی که شما میبینین یعنی $2000 لباسشه. چرا آخه؟ اون وقت چکی که داره مینویسه تو دلش معلومه داره به من فوش میده. چرا این چک رو داری مینویسی؟ چک بدهیت به منه، خانم منم اون بغلش نشسته، وکیلام اون بغلش نشستن، اجازه ندارم وکلا رو صحبت کنم راجبشون. من دیگه حرفی ندارم بزنم. فقط لطف کنید این مجلات اگه خودتون صدای من میشنوید با وجدانتون تو آینه حرف بزنید، حقیقت نوش جونتون. اگه نیستیتون عوض کنین و از مردم، از اون کسایی که سالها با من بزرگ شدن و من آدمی بودم که خوشحالشون کردم، هر کی که منو میشناسه، اونا که واقعا منو میشناسن، یه تلفن کنم میگن آقا چرا این کارو کردی؟ مدرک داری؟ مدرک نشون داد، خب نشون بده اینجا. منم شاید که واقعا به نشون بده. خدمتتون عرض کنم خیلی اول ازت ممنونم شرم جون اومدی. در مورد این که بعضی ها میگن آقا تو آگهی‌های اینو کردی، دقیقاً همین جوره. من آگهی این آقا رو در دبی داشتیم که این کراش اقتصادی صورت گرفت، به خیلی‌ها شد و بعد به مالزی رفت، باز میگن اونجا هم یه دختر خانومی رو نمیدونم. بله حالا دیگه با قاطی و چیزا نمیخوام بشین، فقط به خاطر خانومش. اولین ببینید ما تا زمانی که مدرک قانونی نباشه، مثل همین الان که عکس این آقا رو گرفتن برای جرم کلاهبرداری، نمیخوام نشون بدم الان. این جلال نوشته بخون قیمتشو 500 میلیون ریال در وجه حامل نوشته. اینو عوض کردن چون در وجه من امیر جان صفتداد تو ترکیه هم شکایت کردم. حالا ترکیه هم دیگه متاسفانه رفیق ما هم ترکیه هم نمیتونه دیگه بره. امیر خان هیچ کسی اینجا نمیتونه بره چون داغون کرده اعصاب منو دیگه. منم تو ماشین اینجوری اگه رفیقام گفتم تو نابود کردی اعصاب منو 8 ماه، منم تا بیخش میرم و تا بیخش نشستم به نتیجه رسیدم. این نوشته ها اهمیتی نداره چون دروغه. راست بود میترسیدم. از چی باید بترسم؟ بس هیچکی نوکرتم. خدا سزا باشد. در ضمن براتون بگم حرفام تموم نشد. ما تا زمانی که مثل این مدرک قانونی نباشه، در رسانه ها اعلام نکرده باشن، مراجع قضایی نگرفته باشن، نمیتونیم آگهی هیچ کس رو نذاریم. ما یک کمپانی آمریکایی هستیم و هر کسی میتونه بگه که آقا شما دارید تبعیض قائل میشی و بره دنبال مسائل قانونی که آقا شما به دلیل شخصی نمیخوای بذاری. اینه که الان همین کسی که یک کمپانی داره و $100,000 پول ما رو خورده، اگه بره توی تلویزیون دیگه آگهیش رو میگذارن. یعنی دقیقاً براتون بگم همون کسی که الان هست رفته یه جای دیگر هم باز کرده، ولی ما داریم مراحل قانونی رو طی می‌کنیم که به محض اینکه قانون بگه که شما آقا پول این آقا رو خوردی یا باید پول این آقا رو بدی، من از دادگاه اجازه میگیرم که اسم ایشون رو هم اعلام بکنم و به شما بگم این آقا کی هست و چی کار داره میکنه. الان در حال حاضر اون قبلیه رو بسته، یه جا دیگر رو باز کرده. اینه که من حتما شما رو در جریان این قضایا قرار خواهم داد. خود ماها که اینجا میشینیم آگهی میکنیم اولین قربانی ها هستیم. من اینو برای شما بگم، این رو توجه داشته باشید. انسان‌های بسیار شریفی در آلانیا دارن کار میکنن، نقطه تاریک تو زندگیشون نیست، نقطه کاریشون، ولی توجه داشته باشید همین الان که باتون صحبت میکنم باز هم چند تا آدم کلاهبردار هستن، مواظب باشید. چجوری بگم اینو که توجه کنید یک کلام به حرف من. این یاشار باعث شد که آلانیا شناخته بشه به تمام مردم. ما اول هی میگفتیم چی؟ آلانیا تو میگفتی آنالیا، من میگفتم آنالیا. خب ندیده بودم اونجا دیگه، جای بود اون دنیا من اسم نمی‌چم. این یاشار اونجا رو معرفی کرد. خب مرد حسابی تو که این استعدادو داری، آفیس زدی در عرض 2 ماه یه دفعه 150 پول گیره تو کنسرت گذاشتنت چی بود؟ اگه راه راست میرفت تلویزیون زدنت چی بود؟ که من مسابقه اول با من کرده، فیلمش هم دارم، ولی دیگه گرفتنش. دیگه من کاری با این آدم ندارم، فقط هیچ که از من نخواد بر این گذشت کنم چون نمی کنم. تو که رفتی آلانیا رو آوردی، همه بچه‌ای که در آلانیا هستین الان، کسایی که تو کار این فروشندگی هستین، خواهش میکنم یه خورده دخالت به این کارا بکنید و برین روی خطا و واقعیت ها رو خودتون میدونید. بگین منو میشناسین، اینو میشناسین، خودتون رو میشناسین. الان در آلانیا حیفه یک جا به این زیبایی
بابا من میخوام برم اونجا زندگی کنم، چون یاد ایران خودم میفتم. اولا از این دلایلی است که من رفتم اونجا. عین شمال ماست، مردمش با کالچر ما یه جورن. اون بغل خیابون نشسته دیدی چای با قند قلیون. بله. من اینو میخوام، من نمیخوام کنار فریمه آمریکا آخر عمرمو بگذرونم. برای این دلم میسوزه، برای همین آقایی که باعث این بدبختی ها شد، باعث این کارهای کذابتکاری ها شد. هم یه کار مثبت کرد، هم برای کار مثبتش که میتونست همه بهش ایوال بیارن، اون کارهای گذشته‌ش هم فراموش کنن، رفت دست گذاشت رو من و معین و ستار که پول ستار هم من از جیبم دادم. الان ستار کل منتظره. من صدای ستار دارم که از همین آقا صحبت کرده، گفته آقا ستار الان کل منتظره. الان باورتون نمیشه، من صداشو دارم. اگر خود ستار اجازه بده من زنگ بزن بهش. الان زنگ منتظر تلفن منه که گفتم آقای عزیز ستار بهش بگو الان با برنامه لایوی من با زودتر به زنگ میزدم، گفتم تو ببر من $10,000 من بتونم، چون برنامه داشت بره، گفت من اینو قبول ندارم، با تو پول بده من بدم. منم چون اینو دوست داشتم. 11 15 یا 15 11 نگو، من نمیدونم. حالا ببین برمی‌داری اول گوشت بزنی بعد بزن. نه بدیش میزد. حالا ولش کن. نه میگیرم بزن. نمیخوام خاله میشن خواب اینا بابا. الان ساعت 12 فداتشم اینا شنبه بوده. در هر ساعت خاله ما کنیم برنامه خیلی دیگه خیلی نه اتفاقا همین جور باید بشه. همین جوریه. عین این میمونه که ما تو اتاق میهمانخانه عزیزان نشستیم باشون صحبت میکنیم، چیزی رو نباید ست بکنیم. چرا من هفته پیش به شما گفتم، پریروز گفتم چرا این تلویزیون باجم بدیم مگه میتونیم؟ چرا من به شما گفتم چرا این تلویزیون 35 سال موندگاره؟ بابا پس راه کج میرفت که این آدم نبود که. نه بابا راه کج نریم، به اون خدا قسم آخر نداره، میخورین زمین نریم. اونایی هم که راه راست رو میرن شما منحرف میخواین بکنین. آخه چرا حسن جا؟ نه رفت رو انسنینگش ستار ولش کن. بذار بگم اگه میشتبه. نه دیگه من با دلم الان میخوای بری؟ بابا نخوابیدم من دیشب تفلکی من به زنگ زدم گفتم ستار جون اگه لازم بود برای که مردم بدونن هر چی من میگم نقطه شهرام جان ما اینو زنگ زدم نبود. آره بذار یه چیزی برات بگم. تو رو مردم 50 ساله اصلا احتیاج نداره من این حرفا رو بزنم. اولا نمیخوام مثلا باز دوباره اینجوری بشه من دارم از تو دفاع میکنم. اصلا اینجوری نیست. اصلا احتیاجی به این حرفا نیست. تو اینجا مظلوم واقع شدی. من 10 ماه دارم پرپر زدن تو رو میبینم. تو یه مرد خانواده‌ای. من خانم تو میشناسم، نسترن عزیزه که از عزیزترین انسانهایی بود که تو لس آنجلس بود. دختر گلت هست. تو یه آدمی هستی که این همه از این کشور به اون کشور فلان اینا اصلا گفتن نداره. تو خودت پدر من در اومده مجبور شده بره همسر من ایران. من بعد 7 صبح شب تا ساعت 3 شب کار میکردم. 7 صبح اینو بلند کنم ببرم مدرسه، بره مدرسه دوباره بیام یه چرتی بزنم دوباره ساعت 3 برم برش دارم. برش میرشم میگم بابا من با این قرار دارم، من با این قرار دارم، منم یه دختر دارم. خب شما اینجا کجا بودی امیر جان ببینی من چی دارم میکشم 7 ماه یا رها جون؟ وقتی آقا با پول ما حال کنه ماشینی سوار شه و شامی بده و چرا بعدم این بساطو بیاد. من فقط در درجه اول اومدم اینجا به روزنامه نگارامون بگم دوستان عزیز شما هر چقدر با ماها که در این ور دنیا هستیم، اولا ما همه شهروند ایرانی هستیم، یک شما باید حقیقت رو بنویسید. اگه مدرکی داری خب بنویسید، اگه نه این تیتر رو نمیشه. اگه یه کلانتر هم به شما میگفت نباید مینوشتین تا مدرک نداشتین، چه برسه یک کسی که کلاه سر ما گذاشته دیگه خیلی شیر تو شیره دیگه. اینا درست نیست. منم خب خیلی آشنا ایران دارم بابا. من ایرانی هایی که از 45 سنشون به بالاست تینیجرهای زمان من هستن، چه اونایی که خیلی مذهبی هستن صدای ما رو که تو رادیو شنیدن، چه اونایی که اهل بیرون برو بودن، به همشون هم بنده احترام میذارم. اینا زمانایی که صدای ما رو تو رادیو میشنیدن، حالا کاباره نمیمدن، حالا کوچینی نمیمدن، اونا از ما خاطره دارن. شما نمیتونین این خاطره ها رو با دروغ و با 4 تا خط یا با 4 تا این کار از بین ببرید. من از این چیزا نمیترسم، من فقط حقیقت رو دارم میگم. حرفم دارم پرپر میذارم که بابا اینجوری شد اینجوری شده. الان آرامش برقرار شده در آلانیا
در آلانیا؟ آره اون کسی که با ایشون اختلاف داره کارهای دیگه میکنه، جز اینا من حسابش نمیکنم، اسمش هم از نمیدونم ولی میدونم این آدم درستیه. اگه آدم درستی نبود 35 سال اینجا 18 تا تلویزیون بود، یعنی همین یکی به ایتالیا. زنده باشید. پس این دلیل راه راست دیگه. بابا شما هم زرنگ‌ترین، من دیگه باز لزوم برم. آقا ما همه چیمو رو راست به مردم همیشه گفتیم. من میدونم بابا، اصلا دلیلش چی شد که من خواستم توی آلانیا یه جای داشته باشیم؟ آفیس دبیمون رو فروختیم، اوکی، گفتم آقا $100,000 میدیم اینجا، یه مقدارش هم بعدن جمع جور میکنیم، یه آگهی میذاریم، بالاخره پول آگهی رو میگیریم، پیاف میکنیم. این داستان ما هم همینه. منم روی این تا دینش هستم، تا دینش. همونجور که تو 10 ماه پرپر زدی، منم الان 4 ماه دارم پرپر میزنم. مواظب باشید شماها پرپر نزنید. این حرفی که شهرام تو برنامه میزد، آقا مواظب آدم‌هایی باشید که پول شما رو میگیرن بعد تاوون پس نمیدن باشید. من پولتون مستقیم باید بره دست سازنده یا کاتوغلو یا جبجه یا کسایی دیگه. اینا هم همینو میخواد. اینایی که الان در آلانیا هستن یا یه پول کم بدن آلانیا الان هستن، اونا هم برای شما همین کارو میکنن. کسی که این کارو نکرده به این روز افتاده، چون بعد گندش در میاد دیگه. اینی که خیالتون الان راحت باشه. تشریف بیارین آلانیا. الان هم میگم بهترین جای دنیاست. اگه ایران رو دوست دارید و بیرون از ایران میخواید پول دارید، یه جایی برای خودتون داشته باشین. ما چند تا خواننده هستیم داریم اونجا میریم یواش یواش خونه بگیریم و منم گرفتم اونجا، چون اونجا بوی ایران رو به من میده. آمریکا زیر پای من شله. من اونجا بغل مملکت هم هستم، چای رو با قند میخورم، قلیون میکشم تو کاباره دبی. من کاباره تهران رو عاشق بشم، مثل کاباره تهران امریکا دوستش دارم. چرا؟ چون تو دبی میان مردم عین ایران خودم قلیونشون رو میکشن، ما هم داریم میخوریم، قلیونشون میکشه، قوانینی داری که باید رعایت کنن. عاشق دبی هم در ضمن من از جولای به بعد میرم در دبی در کاباره تهران و میگم یعنی من عاشق اونورام که نزدیک ایرانه. نمیدونم انگلیس و آمریکا رو دوست ندارم و نداشتم. من از 12 سالگی انگلیس رفتم ولی هیچ وقت دوست نداشتم اونجا رو. حالا هم امریکا دوست دارم ولی خدا پدرشون رو بیامرزه یه جا به ما دادن، خدای شکر ناشکری نمیکنم. داریم الان زندگی میکنیم و پول در میاریم. ولی من آمریکا رو دوست دارم. ولی دومین جایی که بگن آقا برو زندگی کن همین آلانیاه. اگه یه روزی به من بگن آقا آمریکا نمیتونی باشی، من انتخاب دومم ترکیه هست، یک، بعد آلانیا که مرکز خیلی عالیه. من اول اینجا رو خیلی دوست داشتم 38 سال پیش که اومدم، ولی الان دیگه دوست دارم چون همه چیزش عوض شد. مثل خاطرات ما در ایران میمونه که به من میگن ایران نمیخوای بیای، میگم مگه میشه من ایران نخوام بیام خاک؟ فقط یه چیزی میترسم خاطرات کوچی که داشتم از بین بره. چون بقال سر کوچمون آقا محمود که ما میرفتیم بعد چیزی میگرفتیم بیلدینگ شده. خب من دیگه خاطری از محمود ندارم. مدرسه‌ام شده کلانتری مثلا، من خاطری دیگه از مدرسه هم ندارم. رفیقام یا فرار کردن یا مردن یا اینکه علافن. خونم که در شمال بود ازم گرفتن، جا ندارم برم. خونم که با پدر مادرم زندگی میکردم ازم. خب منم به خاطره رفته ولی میرم بیرون. چرا؟ چون اون خاک ماست و عشق ترکیه رو دارم به خاطر ایران. نزدیکی به ایران زیاد دارم. نه این ایرانه، غذاهاش، منظره هاش و خونگرمی آدماش. خونگرمی باریکالله. حالا ما کلی آدمای خوب داریم. ما در طول برنامه براتون پروموشناشون رو خواهیم بدون من البته. بدون تو داری میری الان؟ من دارم قشنگ باشی. من تا 3:30 کار میکردم. چهارشنبه خود شهرام عزیز برنامه خواهد داشت. نیستی؟ من میرم مسافرت میخوایم. اگه اجازه پخش میکنیم نه دیگه اینو پخش نکن. چه حرف زدن دیگه؟ یه چیز دیگه براشون از این چیزای دیار براشون پخش کن. قربونت برم. این دیگه لازم دیگه بیخود زیادیه. باشه. فقط خانم رهاوه همین جان به شما بگم این تو عکس‌ها و کارا و حرفای یاشار خان بود، من به خاطر شما اینجا پخش نکردم. این رو لااقل آخرش بهت بگم برای که خیلی آبروریزی میشد.
خدا زنده باشی. یا آهنگ خوشگل شهرام عزیزی میپرن 2 دقیقه بشین میخوام بازم تابستون اومدی نمیدونم یا آهنگ هر چی میخوای بذاری بذار مردم خوشحال بشن. همیشه با تو خوشحال شدن. دمت گرم تو الان وایسادی پایمردی کردی ثابت قدم بودی حرفات همون حرفای روز اولت بود که زدی. خدا رو 100,000 بار شد که خدا جای حق نشسته. آدمایی که ناجور و نخاله باشن anyway روزگار تو کاسهشون میذاره الکی نیست. نخاله بودن که نمیذاشتن چون کلا بره 7 با پول نمیداد. اگه من آدم نخاله بودم که 7 با پول نمیدادم که. من اطمینان کردم نذارین پای خریت من. نه هیچ وقت نذارین پای که این بابا اینجوری میکنه. اون خانمی که توی آلری هست مثلا این که سواد نه این که خونه بلدیش بفروشه. آخه خانم چی بگم تو سواد داری؟ کیو داری؟ من سواد لازم نداری. همه میدونی کیو دارم میگم. برای من موفقیت حرف میزنه. آخه قربونت برم من آدم درستی بودم که نفهمیدم کلا سرم اینه. کدوم آدم میاد 7 ماه پول بده و نپرسه پولش کو؟ بله هستش. فقط دوستی بیچاره کرد. اعصاب منو خورد کرد. چه آهنگی بذاریم بالا حالا چه آهنگی آیه خداحافظ برامت شما اونجا والله جونشون خداحافظ بذار نمیخوام برم. خب اینم از شهرام مرد اول موزیک پاپ که آرزو میکنیم که هرچه زودتر به سرمایه زحمت کشیده خودش برسه. در اینجا باید تشکر کنم از خواهر خوب